مونتاژ گل شقایق. برای مرکز این گل ما پارچه ارگانزا یا حریر نازک رو روی به کارگاه میکشیم و یه دایره به قطر 3 سانتیمتر با خودکار حرارتی روی پارچه میکشیم. نخ و سوزن رو از مرکز این دایره بیرون میاریم و متریالی که داریم رو، مثلا من از مروارید سایز متوسط و کوچیک استفاده کردم. 2 تا رو وارد نخ و سوزن میکنیم، کوچیک رو رها میکنیم و از بزرگه سوزن رو برمیگردونیم داخل پارچه. به این شکل. یک بار دیگه انجام میدم. از کنار مروارید اول بیرون میاریم نخ و سوزن رو، یه دونه مروارید سایز متوسط. این اختیاری هست، شما میتونید از کریستال یا هر سایز مرواریدی و متریالی که دارین استفاده کنید. و یه مروارید سایز کوچیکتر وارد نخ و سوزن میکنیم و مروارید کوچیک رو رها میکنیم و از دومی سوزن رو وارد پارچه میکنیم. به این شکل. کل این دایره رو به این ترتیب ما جواهر دوزی میکنیم. در مرحله بعد ما میایم این دور این جواهر دوزی رو که انجام دادیم حدود 2 تا 3 سانتیمتر میایم جلوتر و پارچه رو قیچی میکنیم. به این شکل. بعد با نخ و سوزن دور تا دور این دایره رو کوک میزنیم. میتونیم قبلش با فندک مقدار دورش رو فندک بگیریم که ریش نشه. خیلی کم. به این شکل. و بعد دورش رو کوک میزنیم. به این شکل. میایم یه سیم شماره 5 یا 7 برمیداریم. اگر سیمتون نازکتر هستش میتونید دولا کنید و بعد انجام بدید. این بستگی داره که این سنگینی این گلتون چقدر باشه و این سیم باید اون وزن رو تحمل بکنه. ما میایم یه دایره درست میکنیم و بعد سیم رو از وسط این دایره این شکل میاریم بیرون. این قسمت رو چسب حرارتی میزنیم و این سیم رو اینجا قرار میدیم تا خوش بشه. به این شکل. بعد از پشم شیشه یا پنبه، ترجیحاً هم پشم شیشه استفاده میکنیم. این قسمت دور سیم قرار میدیم و چینکش میکنیم.
به این شکل. این نخ رو دوره این پایین میچرخونیم دوره مغزی و همینجا با همین نخ و سوزنمون محکمش میکنیم. خب به این شکل ما مغزی گلمون رو آماده کردیم. حالا گلبرگ ها رو یکی یکی دور این مغزی چسبونیم با چسب حرارتی. خب من 9 تا گلبرگ دارم که 3 تا دور تا دور این مغزی قرار میدم. قسمت پایین گلبرگ رو چسب میزنم و اینجا قرارش میدم. نگه میدارم تا خودش رو بگیره چسب. به این شکل. گلبرگ بعدی دوباره این قسمت پایین مغزی قرار میدم و نگه میدارم تا خوش بشه. گلبرگ بعدیمون به این شکل. این همین اندازه 3 تا گلبرگ هم میتونه یه گل باشه برای ما، یا حتی با 6 تا گلبرگ. ردیف بعدی رو ما بین گلبرگ های قبلی وصل میکنیم. بین این 2 تا گلبرگ اگه میخواین گلبرگ حالت باز به خودش بگیره، همینجا یه کمی دستتون رو بیرون بکشین که به این شکل خوش بشه. گلبرگ بعدی بین این 2 تا گلبرگ قرارش میدیم. گلبرگ بعدی بین این 2 تا باید باشه. باز هم همینجا شما میتونید این گل رو تموم کنین. خیلی هم زیباست توی مرحله. و یا اینکه 9 تا گلبرگ استفاده کنین و یه ردیف دیگه هم
اضافه کنید که گلتون بزرگتر بشه. باز هم بین دو گلبرگ ردیف دوم اینجا قرارش میدیم. دستمون به حالت بیرون میگیریم که حالت باز به خودش بگیره. شکل و این هم آخرین گلبرگمون. خب اینجا باید باشه. گلبرگ رو زدیم اینجا. خب بین این دو گلبرگ ردیف دوم اینجا باشه. به این شکل میتونیم به حالت داخل قرارش بدین یا اینکه برش گردونیم به سمت بیرون، هر طور که سلیقه شماست. اینم از گل شقایق ما. اگر دوست داشتین که پشتش سیم نداشته باشه میتونید سیمش رو اینجا قیچی بکنین و یک دایره مخمل از جنس مخمل ببرین و با جسم حرارتی این پشت بچسبونید.